این برادر میگوید که دختر معقول کرده است همسینفش لیکن در ماه از خودش 5 ماه کلان بوده است. هر دوش در یک صنف میخوانده است. او هم صاحب دین و صاحب ستر و عورت، صاحب نماز و عقیده. این برای بچه هم، لیکن پدر و مادری داماد بچه میگفتن که وای دختر تو 5 ماه کلان. من گفته گران نمیدادیم و اینها هر دوشون همدیگر خوش کرده بودیم. بنابراین گفتن که نصیحت کنید که پدر و مادری دامادم و عروسم که مانعیت نکنن. بله، وقتی که فرزندتون دختر معقول کرد و اون دختر صاحب خلق نیک، صاحب دینی نیک باشد و گرانتید. مجبورا دختری خاله و دختری تقای و عمکه گران ندهیتون. بسیار قیناها خوشنامانهای از بالا شکایت ها آمدگی است. میگن که مقصد اون دختری خواهرش کلین کردگی است جنی خودشه. با مقصد چی؟ با مقصد اینکه همین پول و مال بیگانه نشود. صراحتا میگفت، یعنی نیت نه، این صراحتا میگفت که اونا پولدار بودین، همین پول و مال بیگانه نشود و جنی خودم بیاد. گفته زنک خواهری خودش دخترشه، یعنی که جیانشه گران به پسر مجبوری میتین. هر سال زندگی میکنن، جدا میشن بچه دیگر زن یافته میکنن. بعد اون خوشنامان راضی نبوده است به توی به هیچی. میگفت است که من توی به هر حال دفع میکنم این خانم و جنی خودم میبیارم. این مال و ملک باید بیگانه نشود. هر روز زمین گپ خلاصه 5 ماه زندگی میکند. فرزند مجبور میکند که طلاق دهد. خیلی میرد با جنشه میبیارد و این بچه نمیخواهد با جیان زندگی کرد، لیکن آخ میکنم و این میکنم که ترساندگی پادشاه میکنه در این بچه آتانه بدبخت کرده. بگذار. بله، مثلا از زنی فاحشه اگر انتخاب کند نصیحت کردن در کار که وای دختر برای تو نمیشه و چه برای فرزندات راضی شدی، باید مادری فرزندات میشه نمیشه و ای گفته نصیحت کردن ممکن نه، ولی مجبورا کسی نمیخواستگیش گران دادن، به کسی نمیخواستگی شوهر دادن، این حیاتی و سوزاندن است. حالا مثلا یک آدم هم به من نویس، من 2 سال شد میگفت ما خانه‌دار هستیم، زنی من میگفت مجبورا دادگی هم پدر و مادرش عموما برای من یگان وظیفه زنی را اجرا نمیکند مطلقا و من هم دیگه مجبور نمیکنم. میگفت هم خیلی زندگی کنسلیم، چیکار کنیم؟ این رواد و ها مجبور با آورده میمونه. خیلی ممکن نیست برادرها. هر کس دیگه اختیار خودش هست. بله، شما حقی نصیحت کردن دارید، حقی مشورت دادن دارید، لیکن مجبور نکنید اون دختری نمیخواستگیش گران داده و میخواستگیش مانعیت کرده. بله، این در یک حالتهای نازک میشد اگر اون عذر شرعی باشد. فقط به من پدرش معقول نه، یا اینکه کمبغل، یا اینکه دیهاتی، این دیهاتی شهر نمیفهمد یا شهری دیهات نمیفهمد، این گپا اساس ندارد. مهم صاحب دین باشد، صاحب خلق نیک باشد، پاک باشد. گرانتیتون